بیان مونم برای خدمت شما در 4-5 استپ که بسیار ضروریه در نظر از ما. او یک ازانی من شما تو که مو همیشه منی دعاها، منی مجالس های خو، منی ناره های خو، منی د مشکلات کی ما یا مشکل کشا یا علی علیه السلام را یا مشکل کشا. مشکلات از مرا حل کو تو علی علیه السلام. مشکلات معنوی از مرا حل کو، مشکلات مادی از مرا حل کو، مشکلات ناجوری از مرا حل کو. مختلف مشکلات را مو در دربار علی علیه السلام میری و خدا را واسطه میدی توسط امام علی علیه السلام. لیکن شما تو که نزانی من بزرگا ایره مگه در یک هیته زمان، در یک شرایط زمان مشکل کشا خودی در مشکلات گرفتار شد، خودی در گرداب مشکلات گرفتار شد که انسان اون مشکلات رو وقتی که توق مونه امروز هو به هو امو تاریخ در من معاشره از مو شما در او تکرار شد رایی زانی من. لذا این مشکلات رو مو از این انگل هم باید توق کنی که در من تاریخ من معاشره از مو در او اپلای موشه در او و مو باید عبرت بگیری. امیتر در خدمت بعضی عزیزان ما گفتم که بعد از حادثه، بعد از وفات رسول گرامی اسلام 50 سال بود، 50 سال هم تیر نشده بود، اما در سرزمین کربلا نواسیش فرزند چی را در او دردناک حالت شهید کرد. باید توجه کنیم، بریم عبرت های عاشورا توخ کنیم. عبرت ها یعنی عبرت کی معنی شمیه که بری در ماضی که یک واقعه شده، یک حادثه شده اور ما باید مورد بررسی قرار بدیم، مورد تجزیه قرار بدیم. مسئله زندگی امام علی علیه السلام، شرایط امام علی علیه السلام هم امیتره. ما لذا میخواهیم امی مطالب را مشکلاتی که در اون زمان مولا علی علیه السلام در هذه مشکلات گرفتار بود اونها را در خدمت شما بیان مونم. البته این گرفتاری که ما دارم میگم غلط گو سوی فهم نشنه، غلط فهمی نشنه که مولای مشکلات را حل نمیتونست. نه زنی من بعضی اوقات شما توجه کن منی علم مدیریت ایرمو میخوانی که در برای کامیابی یک قوم، کامیابی یک ملت، کامیابی یک معاشره و سوسایتی، حتی یک گروه، سه چیز بسیار ضروریه. یک لیدری بسیار خوب، تمام صفاتی که اهل بیت بیان کرده، تمام صفاتی که قرآن بیان کرده، من یک لیدر باید باشه که ای بی معنی که گوید ان شاء الله در خدمت شما میگم. یک دو لیدر باشه ساساچی افراد مخلص هم باید باشه. بعض اوقات لیدر است افراد مخلص نیه، لیدر گو کار نمیتونه. بعض اوقات یک لیدر بیچاره صفات هم داره، افراد هم هسته، لیکن او افراد نمیله برنامه ریزی که لیدر دست خود داره او لیدر برنامه ریزی رو بنی معاشره اپلای کنه، لذا معاشره کامیاب شده نمیتونه. مولا علی علیه السلام و مسائلی که و فتنه های دو زمان که بود امی قانون دو زمان جاری بود که امام علی را به ظاهر نیشت کار کنه، حتی دیگه ائمه اطهار علیهم السلام از مورم نیشت که اینها کار کنن. اگر امروز اونها مو بودن و او تعلیمات اهل بیت امروز در دنیا حاکم بود، امروز دنیا گلی گلزار بود. زنی من دنیا آرامش داشت، دنیا امن داشت، من دنیا سکون داشت مردم، لیکن دیدی که امام های از مورا نیشتن. خب ما اصلی موضوع ما میخوایم در خدمت شما بگم. در زمان خلفا، در زمان سی خلفا امام علی علیه السلام در مختلف حالات در مختلف جاها احتجاج میکرد که خلافت حق از مایه، خلیفت البلافصل مایم، غدیر خمر یاد دهانی میکرد. او اعلاناتی را که رسول گرامی اسلام در مختلف موارد فضائل علی علیه السلام را میگفت یا اعلانات میکرد که وسیع از ما، جانشینی از ما علی علیه السلام است. اور در زمان خلفا امام علی علیه السلام گوشزد میکرد، میگفتک احتجاج میکرد. لذا در یک زمان این شموی مطلب بگیرین. در یک زمان دیگه ما خلیفه سوم که به خاطر بعضی از کارهایی که انجام داده بود در زمانشی انجام شد و اطرافیایش انجام داد، گورنرایی که انتخاب کرده بود، اون والیای را که انتخاب کرده برای مختلف شهرها، مردم یک عده از افرادها ناراضی شده از خلیفه سوم. و شنیدین من نجیب العقام است، من تاریخ هم است که خلیفه سوم را بعضی از افراطیا، بعضی از انقلابیا میتونی بگی اونها هلاک کردن، در قتل رساندن، حضرت عثمان را کشتن. مردم در من نجیب العقام هست، مردم هجوم آورد بعد از کشته شدن خلیفه سوم به طرف امام علی علیه السلام که یا امام تو از بعد خلیفه از ماسته، زمام حکومت در دستی از تو هسته ای علی. شما توقین از یک طرف احتجاج میکرد در زمان خلفاء علی علیه السلام، از زمان دیگر از جهت دیگر وقتی که مردم آمد امام یک جمله گفت دعونی والتمسوا غیری، مرا اله بدین، برو یگو کس دیگر برو انتخاب کنین، یگو کس دیگر انتخاب کنین.
ما خلافت را قبول نمونم. انسان سوال من از زن من، برادران من، از مولا سوال کنی، از اونایی که تاریخ نوشته سوال کنی که چی شد مولا دزی جمله را ادا کرد در او شرایطی که مردم هجوم آورده. من این جمله آقا هسته، من تاریخ نوشته، بسیاری از افرادای قدر هجوم که وقتی آورد امام حسن امام حسین علیه السلام ممکن بود که زیر پایشونه با این خلافت را کسته بریشی که میخواست امام را تحویل بده. امام قبول نکرد، زن من قبول نکرد. چرا؟ از امام سوال کنی. خود امام شما توقین خود امام جواب میده، مگر شما خیال نکن که ما حقدار خلافت نیم و این حق از منیه. نه، ما حقدار خلافت هستم، اصلی مالک خلافت و خلیفه شدو ما هستم. لیکن ما مینگرنم امام با بصیرت بود، امام با شعور بود، حالات درو مینگرنید، مردم را درو مینگرنید، شرایط آینده را درو مینگرنید، تزیه داشت، نه فقط علم غیب از زن من، تزیه داشت، شرایط میگرید گفتو شرایط مهیا نیه که ما خلافت را ما قبول کنم. لذا وقتی بعض مردم احتجاج کرد تا از اینکه سبای روز یک حجتی برای امام اتمام شد و یک برای تاریخ ثبت نشد که امام نماد گبی مردم گوش نکرد، امام قبول کرد. لیکن گفت که ما اگر قبول نمونم بسیار مسائل ها پیچیده، از خاطر از پیچیدگی و از خاطر از که شماها آماده نیستین ما قبول نمونم. لیکن حال که شما درو مگین ما مایم، لیکن شرط و شرایط داره. او چیزی که در علمی از مسته، او اصول هایی که ما خبر استم و او قوانینی که ما میخوایم اپلای کنیم برای معاشره، برای سوسایتی و زمان، ما میخوایم امور خود ما میخوایم اپلای کنیم. نه ما از یگو کس مشوره میخوایم در مسائلی از احکام حکومتی و احکام دینی که حتما ما قبض نار گوش کنم. البته مشوره در جای خود که گوش میکرد، لیکنی که باید تحمیل کنه بر امام ازمو، برای امام ازمو اجبار کنه، جبر کنه که تو اینی کار کنو، گفتم قرار ما انجام نمیدم. لذا امام امات خلیفت الله را یعنی خلیفه امت اسلامی را قبول کرد. امی که خلافت را قبول کرد از زن من، برادران من، مشکلات ایجاد شد. او مشکلاتی را که پیشین گویی کرده بود، خود امام پیشین گویی کرد. ما وقت نیه که او پیشین گویی را بگم. امامی که او پیشین گویی کرده بود شروع شد. شما توخ که زن من وقتی که خلیفه سوم او مشکلات را ایجاد کرد برای در زمان خو اطرافیاش ایجاد کرد، گفتم گورنرها ایجاد کرد، مردم یک گده ناراض شدن و آمدن خانه خلیفه سوم را گهراو کردن، گرفتن که مو خلیفه سوم را مکشی. ای از یک طرف که آمدن اطرافیا. امام علی مقام که علی این مسائل خبر بود دیگه که یعنی واقعیت میشه و واقعا هم عجیبه که امام در ازی قتل خلیفه سوم بسیار زیاد کوشش کرد که نشنه ای کار و او انقلابیا و او اطرافی هایی که میخواست خلیفه سوم را از بین ببره، حضرت عثمان را از بین ببره، اونها را امام علی علیه السلام کس نه ساعت نداد. چرا؟ به خاطر از اینکه گفت نشنه امین انقلابی ها، امین افراطی ها سبای روز حامیای مولا علی علیه السلام شمار شونه و مولا خبر بود که شمار موشه. از دیگه طرف شما توقین مولا علی علیه السلام دید که خانه خلیفه سوم گیراو شده، افراطی هم ده، انقلابی هم ده، اونهایی که بعضی هایش اطرافیای علی علیه السلام بود اونها هم ده. امام علیه السلام جوانانی بنی هاشم را آورد که خلیفه را بچاو کنه، نمیشت که خلیفه کشی شروع شونه. مولا نمیخواست که جانشینی از او تر خلیفه شونه که مردم شیره کشته. خب اینا دقیق است، برای هر کدام از انسان تزیه میخواه، تحلیل میخواه که چرا امام در لمحه به لمحه درو این مطالب درو گوشزدی از افرادها مونه، گوشزدی اطرافیای خمونه درو. خب اینا اطرافیا امات خانه خلیفه را گهراو کردن. امام هم که جوانانی بنی هاشم را آورد. از دیگه طرف امام علی مقام رفت کد خلیفه سوم پیغام داد یا باز جایا ملاقات کرد شیر. گفت عزیزم تو توبه کو، اطرافیای تو کی قرار کرده اونها را از گیرشیم، بیت المال کی تو داده، بیت المال کی اطرافیای خود داده، رشتہ دارای خود داده، اونها را بیگر واپس به توبه کو، مسائل حل میشه. و هم آماده نشده بود، آماده نبود. از اونجا مروان ابن حکم کناری خلیفه سوم بود، درو شیر دوکه میداد، درو شیر فریب میداد، مشکلات درو ایجاد میشد. لذا خبر استین من تاریخ هم از علما شما شنیدین که این انقلابیات زور شد و خلیفه سوم را کشتن و حتی مگه همسرش ناخونایش هم کٹ شد. شما توقین در این زمان یک طرف امام علی علیه السلام، یک طرف مروان ابن حکم و یک طرف خلیفه خود چی کارایشی، از دیگر طرف این انقلابیان
از دیگر طرف معاویه میخواد استفاده کنه. معاویه لعنت الله علیه امیر شام بسیار چالاک، بسیار خبیث، بسیار زیرک اطرافیای خود گرد خانه عثمان اشت و گفت اگر امی که او را خلیفه سوم را کشت، شما پیراهنی که خون آلود است او را بگیرین و ناخونهای همسرش که کٹ شده، هر چی شده نشانی هایش را، هر چی نشانی مند اونها را بیرین در طرف شام. و واقعا میته شد خلیفه سوم را کرد امو لباس که خون آلود شد او را دزدی کردن و از او بعد ناخون همسرش را او را آورد برای منبر خویشت، گرد منبر خویشت، یک چوبم زد، کلان چوب علم جور کرد، پیراهن خون آلود حضرت عثمان را اونجیشت و گریه و ناله و فیغان شروع کرد که هی مظلوم تو رفتی خلیفه سوم، تو هی غریبانه تو رفتی، تو را کست مسلمانان انتر کرد، فلان کرد، تو را او نفر کشت. هی درو مگه اعلانات مونه، منی مساجد خو اعلانات مونه، چی کار موشه؟ مردم مگه کی کشت چیره؟ مگه معلومه کی کشت چیره؟ مگه علی علیه السلام کشت. مشکلات ایجاد شد از زنی من. مشکلی که امام علی علیه السلام پیشینگویی کرده بود امی مشکل را و از خاطر امزی درو نمیمد من خلافت. واقعا پیچیده بود. مشکل شروع شد. معاویه ماد استفاده بسیار زیاد کرد از کشتن خلیفه سوم و حضرت عثمان. شما تو که نزانی من ای اول مشکل که روبرو بود امام دعونی والتمسوا غیری گفت که برین دیگاره شما طرف دیگاه برین، ما قبول نمونه میره. ما بهتر است که وزیر باشم از اینکه ما امیر باشم. همین یک جمله ما میخوایم من بریکیت بگم. اگر خدای نخواسته امام زمان علیه السلام باید مو بگیا امام بیا تو ظهور تو خدای از خدا ظهور خو بخوای. امام اگر امیر بگه دعونی والتمسوا غیری چی موشه؟ آیا ما آماده هستم واقعا؟ همین جمله را امام از مو بگه، امام وقتی از مو بگه، امام علی مقام بگه. بسیاری از اوقات عزیزانی من، برادرانی من، مو شما فضیلت ائمه اطهار خو خبر استی، لیکن اون نکته کی و اون چیزی که اهل بیت میخوای مو شما نمیرسید از اون چیز و نمیخوای کنی. امشو شب یزیه که مو آماده کنی عزیزانی من، برادرانی من، از خدا بخوای که تو مو را آماده کو. لذا یک مشکل. دویم مشکلی که امام علی علیه السلام و فتنه‌ای که میتونی بگی از یک طرف فتنه این آزمایش، امتحانی که بود دو زمان برای مردم او زمان و امام علی علیه السلام خبر بود که مردم این فتنه را و این آزمایش را و این امتحان را متحمل شده نمیتونه، برداشت کرده نمیتونه. او بود عدالت علی علیه السلام. چی میگه؟ قتل فی محرابه لشدت عدله. یکی از علما میگه یا روایت است که امام علی علیه السلام در محراب خود شهید شد به خاطر شدت عدالت خود شهید شد. زنی من خلیفه سوم تمام جایداد و تمام بیت المال که کدی هر کس داده بود تمامی از نار آورد. ابن ابی الحدید معتزلی عالم سنی او میگه امام علی علیه السلام تمامی بیت المال را آورد، تمامی بیت المال را، تمامی سامانه را که داده بود خلیفه سوم و اطرافیاش داده بود آورد و قسم خورد امام علی علیه السلام که والله اگر از بیت المال یگو کس جهزیه شی پازیب شی بوره جهزیه شی بوره یگو کنیزش مو داده باشین ما اورم که است میرم دبنی واپس دبنی بیت المال میرم. این مگه عدالت علی علیه السلام و این عدالت را مردم متحمل شده نتونست، این عدالت را مردم برداشت نتونست. از زنی من بسیاری از افراد آمدن امام علی علیه السلام را گفت بابا کم زره ټنډه کم لچک نشو بدی. امام علی علیه السلام گفت اینج دیگه لچک نیه. در سلسله مسائل اجتماعی، مسائل بیت المال، در مسائل سیاسی دیگه ما لچک و غیره نیه. شما خبر دارین امام علی علیه السلام او شخصی را امر داود بود یا مرحب بود وقتی که در زمین میندازه شیره او بر روی امام مبارک کست روی مبارک امام توف مونه، امام 4-5 چکر میزنه. وقت از بعد موره او واصل جهنم مونه. دوباره از بعد که بعد از جنگ اشی مردم سوال مونه دیگه سپاهیا سوال نه از خاطر چی موگه ای کار کردی؟ موگه او زمان ام بغض ذاتی از ما بود. از بعد ما رفتم بغض ما ختم شد، ما آمدم مسئله اسلام را، مسئله حکم اسلام را، حکم رسول خدا را ما اجرا کردم و او را ما واصل جهنم کردم. ببین عزیزانی من شدت عدالت علی علیه السلام برای او زمان برای مردم یک مشکل بود و امام که خلافت را قبول نمیکرد خبر بود که اینی چیز مردم متحمل شده نمیتونه. ما در شروع گفتم از زنی من که بعضی اوقات یک لیدر، یک سربراه، یک راهنما تمام صفات ما بینش موجوده،
تمام صفات منشی موجوده، لیکن مردم آماده نیه که او صفات را قبول کنه، او صفات را اختیار کنه که از او صفات که مو میخواه معاشره در راه راست بیره، راه مستقیم بیره. مردم آماده نیه. امام هیچ کار نمیتونه، یک لیدر هیچ کار نمیتونه. و مدیری امام به ظاهر که امام های از مو ظاهری طور پر که درسته بعضیش در خلافت هم آمد، لیکن او چیزی که خداوند متعال میخواست و ای اهل بیت علیهم السلام میخواست، بزرگای از مو میخواست، این پیشواها که میخواست، نتونستن زنی من برادرانی من. گفتم من علم مدیریت هم میرم موقع. اگر لیدر بود، افراد نبود، نمیتونه کار یک لیدر. لیدر بود، افراد بود، پروگرامینگ نبود، بازم کار پیش نموره، کارها پیش نموره. سه چیزی بسیار مهم و اساسی که برای هر کدام شی جلسه ها میخواد انسان میتونه دیسکس کنه برای هر عرصه شی که یک صفات یک لیدر چیه، افرادهایی که در کنار یک لیدر قرار میگیره، صفات از اونها چیه، اونها چی رنگ باید باشه، اخلاص از اونها چقدر باشه. از من اینا بسیار ضروریه. و از اسلام که زیاد پروگرامینگ برای نهار کدام شی میخواد که انسان یک علیحده گفتگو کنه. ای دو که مردم عدالت علی علیه السلام را متحمل شده نتونست و این مشکل را برداشت نتونست و مولا را به شهادت رساند. سیمنه مشکلی که در خدمت شما میخوایم بیان کنم، حق و صداقت سیاست چی. امام علی علیه السلام از خلافت که مردم بعد از قتل سوم خلیفه سوم آمد، امام انکار کرد اینی مشکلم بود، گفت از خاطر از این مشکلم ما نمایم. چرا؟ چون که ما وقت دیدی که امام دمنی خلافت ظاهری را گرفت، امام ناچار بود که سیاست حق و سیاست صداقت را، سیاستی که منشی راست گویی است، او را برای مردم اپلای کنه، او را دمنی معاشره اجرا کنه، او را منی معاشره کست دمنی افکاری مردم، منی افکاری گورنرها، منی افکاری والیای خو بندازه. صداقت، سیاست صداقت مکی در اردو میگه سچایی که سیاست، یعنی منیش راستگویی باید باشه. منی سیاست هیله نیه، منی سیاست فریب نیه. زنی من بعضی همیشه یک نکته در خدمت بعضی بگم، مگه سیاست از دین جداه، در حالی که بعضی سیکولر افراد مگه دیگه نه، سیاست از دین جداه، حکومت از دین جداه. میگه نه زنی من، سیاست عین دین عین سیاست. لیکن ما یک گپ شما رو متایید مونیم، سیکولر افراد میگه که شما سیاست میگین از دین جداه. ها، سیاستی که منش شیطانی فریب باشه، منش دوکه باشه، منش فراد باشه، موی سیاست واقعا میگه از دین جداه. لیکن اصل سیاستی که بنیاد چی بر سچایی باشه، که منش فریب نباشه، منش فراد نباشه. مانند علامه تقی رحمت الله علیه که تقی جعفر که نهج البلاغه را ترشیحی کرده و خودی حضرت امام رحمت الله علیه سیاست که تعریف میکنه، مگه سیاست یعنی این که افرادها را در کمال درجه باید برسندنه، سوسایتی را در کمال چی برسندنه، انسان را در رمزو اعلی مقام چی برسندنه. موی سیاست را قبول داری، موی سیاست را قبول داری. موی نمیگه که یعنی سیاست از دین جدایه، این سیاست از اسلام جدایه، از حکومت جدایه. نه، مو دین از مو که عین سیاست عین دینه، دنزی سنس، دنزی دایرکشن مو میگه جدا نیه. د فریب والا مو میگه جدایه. مو شیطانی سیاست که امروز در دنیا حاکم است، در ملک ها حاکم است، از خاطر مفادات شخصی خو، منافع شخصی خو که نظام سرمایه‌داری بنیاد چی بر منفعت شخصی است و دنیا را تباہ و برباد کرده. از منی مثال که تو پر 100 نفر اگر دنیا مثال میزنی، 100 نفر اگر تعداد دنیا باشه، 99 سرمایه گیری 99 نفر، یک نفر که است، یک نفرش 1% چی گیری دیگه افراد هست، مویل قبول نداره. این سیاستی که منفعت شخصی معیار باشه که در دنیا کشت و خون مسائل میگرنی. یعنی من مسئله یمن کجا چطور است، مسئله فلسطین توغمنی، مسئله سوریه رو توغمنی، مسئله افغانستان توغمنی که در امی زمان در ماه مبارک رمضان واقعا طفله های معصوم را اینا در خاک و خون کست کشیدن. به خاطر چی؟ پس بشی امون نظام سرمایه داریه، امون جهان بینی منافع شخصی است، امون اصول های است که ما باید خود جیب از خود باید پور کنم. این سیاست ها را ما قبول نداری. ازا امام علی علیه السلام مشکل سومی که روی برویشی بود، حق و حقیقت و حق و صداقت سیاست چی بود. بعضی امام علی علیه السلام را ما مشوره میده، مگه یا امام کم زره لچک نشو بدی. مگه تو کو من تاریخی مسته که وقتی امام علی مقام امات خلیفه ظاهری شد، خلافت ظاهری در دست شماد، معاویه رو فورا ختم کرد.
معاویه را فورا ازل کرد، معاویه از بین برد. بعضی آمد الله اکبر، عزیزانی من توجه کنید، خدای نخواسته موزینا نباشی. امام گفت تو کم لچک داشته باش. بعضی آمد گفت امام گفت لچک داشته باش. بعضی خبر چی گفت امام تو سیاست بلد نیستی، اصلا تو سیاست خبر نیستی. مانند امام حسن علیه السلام وقتی صلح کرد معاویه با شرایط صلح که بعضی از برادران از ما گفتند وقت چی آمدن امام را گفت که ای امامی که تو مورد ذلت آوردی، تو مؤمنین ذلیل کردی که دی صلح خو امونای اطرافیایشی زیر دست امام بودن. زانی من همون مذهبی ها بودن، در زیر رکاب امام حسن علیه السلام، در زیر رکاب امام علی علیه السلام درو جنگ مونن، زندگی مونن. ایتر افرادها امام را درو مشوره میده، امام را درو مگه تو درو مور ذلیل کدی، امام را مگه تو سیاست بلد نیستی. امام منی نجو بلاغه مایا عجیب کیسه جملات مگه در جواب زنا مگه والله به خدا قسم معاویه از مکه زیاد چلته پرزه نیست، معاویه از مکه زیاد مکار نیست، معاویه از مکه زیاد از اینیه ما میناریات دروم. بعضی اوقات انسان دیدی در مقابل بعضی از افرادها قرار میگیره مگه میگن چلته پرزه مکاره، مردم را بازی میده، حکومت ها رو میگنی بعضی از حکومت ها دیگه حکومت ها رو بازی میده. مو هم مگه میتونی امام علی صاحب مگه من میتونم، لیکن چی کنم که هر چلته پرزه و هر فریب و هر فراد و هر این چالاکی که معاویه منه اینا گناه است. خدا مر نمیله، توحید مر نمیله، نفس که امون نفس مطمئنه مر نمیله، ترسی از خدا کست مر نمیله. ما یاد دارم این کارارم در جواب از او افراد هایی که مگه امام را مگه که تو سیاست بلد نیستی. زنی من همونطور گفت امام حسن علیه السلام را مگه در مسائل در جهانی امروز در دنیای امروز مو بسیاری از افرادهای مذهبی یا بعضی از افرادهای مذهبی را مو میگرنی نظرات میده درباره دین، درباره اسلام، درباره تعلیمات اسلامی. آدم حیران مونه که چیکار کنه. آیات را ما ترجمه مونه، ما تشریح مونه، احادیث منی فیسبوک ما میگرنه میدی که میگرنه آدم میدن توضیح میده. زنی من درباره امزی حدیث ما چندین بار گفتم این مذهبی ها را که زنی من یک حدیث که تو منی فیسبوک میدی و بسیاری از افرادهای دیگه از ما سوال کرده که آقا می حدیث صحیحه یا می حدیث غلط است. دمیجی مو باید بگم حدیث فهمیدوست خود یک قانون داره، یک اصول داره که مو من فقه الحدیث باید بخوانی. حدیث احادیث خود خانواده داره، یک حدیث دیگه حدیث توضیح میده. دمن یک حدیث هم ده غریب بسیار بد مزمت شده منی روایت. یک دفعه میگن اینا غربت و فقر و منی بعضی احادیث برایش تعریفایش شده. زنی من برادرانی من خب این دو حدیث را مو شما جمع نمیتونی. لذا در زمان امام علی علیه السلام در زمان ائمه اطهار علیهم السلام هم از این مشکلات بودک. از زنی من مردما ظاهری کامیابی را توغ منن، ظاهری کامیابی را و برای از ظاهری کامیابی خو چی فرادهایی که نمونه، برای از اینکه در مقام فلان مقام برسه چی دروغه هایی که نموگه، چی مردم ها را که بازی نمیده. امام این کارا را میتونست زنی من نکد. چرا؟ اصول نمیله، خدا نمیله، خدا نمیله. این سیمنه مشکلی که حق و صداقت سیاست چی را امام خبر بود که مردم متحمل شده نمیتونه، مردم متحمل شده نمیتونه. معاویه یک لحظه هم برداشت نتونست. سیاست حکومت، سیاست علی علیه السلام، پالیسی حکومت علی علیه السلام امی بود که معاویه تا آمد معاویه باید ازل شونه. و ما دیدی که از بعد مشکلات هم ایجاد شد. این مشکلی سیمنه مشکلی در خدمت شما گفتم. آخرین مشکل که بسیار زیاد اهمیت داره، بسیار زیاد مهم است زنی من باید متوجه کنیم، باید توجه کنیم که از مشکل اولی، مشکل دومی و مشکل سومی شهید مطهری رحمت الله علیه و دیگه بزرگا علما که تزیه و تحلیل مونه مگه این چهارمنه مشکل کمر اسلام را میده کدی. چهارمنه مشکل بسیار خطرناک احاطه کرده بود علی علیه السلام را مسلمان ها را و نداشت امام را که او دلخواهشی بود و اهداف را که حاصل میکرد امام او را نشت مولا را. او بود خوارج، مشکل خوارج بود، مشکل جهالت از او زمان از این افرادها بود، از خشک مقدسه افراد بود، تقدس خشک داشتن، بصیرت نداشتن. از زانی من منیشی بیدار، بینیشی شعور نبود، بیدار نبود،
نسبت به مسائل خو، نسبت به مسائل سیاسی خو، نسبت به مسائل اجتماعی خو، نسبت به مسائل اردگیرد خو بصیرت نداشتن. خبر نبود که کی دوست است کی دشمن هست از آن من. دوست و دشمن را تشخیص داده نمیتونست برادران من. او خوارج بود. مشکلاتی که خوارج ایجاد کرد و استفاده های شد از این خوارج معاویه استفاده کرد. معاویه ولی انسان که من تاریخ از آن من واقعا باید انسان برو توخ کنه. معاویه خطرناک ترین انسان بوده. بعضی میگه که امریاس چالاک ترین بود، امریاس بسیار زیاد زیرک بود و واقعا میتر بود. معاویه را مشوره میداد بسیار جاها که المگم در خدمت شما که قرآن ها را مشوره داد امام علی معاویه لعنت الله علیه را. خب امی امریاس بود، لیکن بعضی میگه که نه امی معاویه از امریاس هم کس هوشیارتر بود. بعضی این تحلیل مونه امی از امریاس استفاده کرد دزری تلوار، دزری ترس میگه، دزری هر چیز میگه چیره تلوار بر گردن چشته بود. امریاس خود خورده داده نمیتونست. امی معاویه که امریاس یک جای شد از آن من برادران من امزی خوارج اماد استفاده کرد. خوارج چی بود؟ شما شنیدین، تاریخ را خواندین، شاید از علما شنیدین. و خوارج از کجا به وجود آمد؟ خوارج آمد از امزو جنگ صفین به وجود آمد دیگه. یک مشکلی اول بود که امام علی پیشین گویی کرده بود جنگ صفین که بعد از قتل خلیفه سوم به وجود آمد. معاویه استفاده کرد، جنگ صفین به وجود آورد. از منیم جنگ صفین خوارج به وجود آمد. تو خوارج چطور برای امام علی علیه السلام مشکلات ایجاد کرد که انسان واقعا حیران ممنه. بزرگا ایر میگه که در مولا علی علیه السلام در زمان زندگی مکت که او رنگه که رسول گرامی اسلام زندگی مکت، امام علی او تا زندگی نکت. یعنی او مشکلاتی که علی علیه السلام دید رسول گرامی اسلام ندید. روبروی رسول خدا فقط مسلمان ها بود، یک عده منافقین بود، لیکن و دیگرش کفار بود، کفار مکه بود، قریشی مکه بود، دیگه افرادها بود. نه واضح میگفت مقدس تو سات نمیدی، مخالف تو هستی. و جنگ بدر شد، جنگ احد شد. لیکن مولا علی علیه السلام بعد از وفات رسول خدا، مولا علی علیه السلام به ظاهر مسلمان و به باطن منافق بودن. او کدز ناروبری بود و این مشکل تر است از آن من. و در زمان از ما میتر مینگرنی بسیاری از افرادها، بسیاری از مردمها لباسها را به لباسهای ظاهری را به تن کده از آن من برادران من. لباسهای ظاهری متدین شده خور پیش مونه، دینی خور پیش مونه، ریاکاری ها را پیش مونه، لیکن در باطن نفاق در وجود چی موجود است. این نفاق و منافقت در زمان امام علی علیه السلام موجود بود و این منافقه از جهالت خوارج به طور اتم و کامل استفاده کردند در خلاف علی علیه السلام و مولا را در مشکلات گرفتار کرد. وقتی که مولا در جنگ صفین کدی معاویه که جنگ مونه، خب علما گفته ما برابر میگم از خاطر که شاید تکرار باشه، بعضی هم آقا تکرار مونه، نه زنی من خب یک تذکره. مولا علی علیه السلام آمد در جنگ صفین، کماندرشی مالک اشتر بود و مالک اشتر تقریبا گفت یک گنته یا یک چند قدم فاصله منده بود که معاویه را ختم کنه. اینجا امریاس آمد از جهالت مسلمان های او زمان استفاده کرد. معاویه را گفت که اگر میخواهی بچاو شنی، اگر میخواهی از ذوالفقار علی و از شمشیر مالک اشتر بچاو شنی از زن من، باید قرآن ها را برای نیزه بگیرید، سری نیزه کنی. باید فوراً قرآن ها برای سری نیزه ها شد و امی مردمی که بعضیش هم ده بود که امام علی علیه السلام را گفت برد خلاف معاویه جهاد کنی. در زمان امام حسن علیه السلام هم میتر بود، وعدار میکرد که برد کدی خلاف معاویه باید جهاد کنی. امام حسن علیه السلام وقتی که صلح کرد رفت کنار نزد امام حسین که امام حسن قبول نمونه در خلاف معاویه جهاد کنی. خب امام اون جماعت گفت که نه، مولای از وقت امام او امام وقت و امام حسن است. امام علی علیه السلام را همین مسلمانان در او وادار که بیا بر جهاد کنی. آمدن یک چند قدم فاصله منده، مالک اشتر میخواه معاویه از بین ببره، امریاس از بین ببره. حکومت معاویه شر محض بود که امروز مودمنی پاکستان هم میگنی بعضی از اطرافیایش زنی من او را میخواست ختم کنه. قرآن ها برای سر نیزه ها که شد
امی افرادها تلوارها را برای گردن امام علی گرفتن از من فوت شی. گفت مالی کشتر باید پس کوی کنی، واپس کوی کنی و الا مو سر تو از بدن جدا منی. امام علی قاصد رایی کد برای مالی کشتر گفت مولا واقعا چند قدم منده، انسان واقعا حیفه نه دیگه که تو درو میخوایی در نزدیکی میخوایی کامیاب شنی دمزو هدف خو چند قدم از اونج تو واپس بایی. علی علیه السلام مالی کشتر گفت اگر میخوایی مولای تو زنده باشه واپس بیا. توخین یک طرف خوارج یک طرف مالی کشتر ولی انسان ها. مالی کشتر گفت چشم مولا، اطاعت محض قبول کد. امی ما در امی صفات و تمجید ازی بزرگوار کنم مالی کشتر کی چی شخصیت بود. مگر در یک زمانی مالی کشتر وقتی که گورنر جورنه گورنر مصر جورنه دخل ما که رئیبونه در طرف مصر مگر در یک جایی که قیام مونه تبال در جای خو نرسیده منی خیمه شیشته درو نصف شب است درو سوچ مونه غلام شیمایه یا مو دوست شیمایه مگر آقا نصف شب شده چرا درو تو خاو نمونی آرام درو نمونی مگر در این وقت مولای ما درو در نماز شب است مولای ما بیدار است ما چی طور خاو کنم میگرنی این مالی کشتر ولی انسان وقتی که شیردمزی راه شهید مونه مالی کشتر وقتی که شهید مونه عزیزانی من برادرانی من اینجی مولا مای مگه او شخص از گیر ما رفت و او شخص مانندی گیر از ما اوتر بود که ما برای رسول خدا بودم. الله اکبر. ای مولای ای مالی کشتر چند قدم فاصله منده میخواه کامیاب شونه میخواه معاویه را ختم کنه مولا را گبش قبول مونه امیر المومنین علیه السلام را گبش قبول مونه واپس مایه از او بعد مایه باز من تاریخ ثبت است از من برادرانی من چیکار میشه از او بعد اینمی فیصله میشه که ما بین حکومت علی ما بین معاویه حکمین باید یک نفر از طرف از نابایه یک نفر از طرف از مو باید که فیصله کنه که کی ده حق است و حکومت دست از کی بوره. امام علی علیه السلام ابن عباس را متعین مونه امی خوارج همی خوشک مقدس افرادها ما مگه رشتہ دار تو است یا ای بچی تحتی تو یا از رشتہ دارای نزدیک تو مویر قبول نداری. مولا علی علیه السلام ما مالی کشتر معین منزانی من برادرانی من اورم قبول نمونه. آخری مگه بابا کی را بیرون میرا موسی اشعری ولی انسان را موسی اشعری که در مقابل بعدن در جنگ امام حسن علیه السلام کدی معاویه کی کد گفتی جنگ مباح ما بین دو خلیفه امات از طرف علی علیه السلام موسی اشعری شد از طرف از نه امریاس شد امریاس زیرک امریاس چالاک بیدت شکست خورد مولای از موست برای وعده خو باید پایبند باشه برای قرارداد خو باید پایبند باشه و قراردادی که بستن بس صحیحه اما د نمی افرادها مولا گفت مو غلطی کدی مو اشتباه کدی باید توبه کنی توم توبه کو امام معصوم رو توم توبه کو امام مگه عجیبه وقتی که امام خواست قرآن ها را برای نیزه ها بال کرد ما گفتم قرآن ناطق ما هستم شما بورین 20 دین اونها را گفتین نه قرآنه اونجا گفت ما گوش نکردیم ده حکمین ما گفتم این نفر باشه گفتی رشتہ دار تویه مالی کشتر پیش کردم یک بهانه آوردین آخری موسی اشعری را آوردین گفتم این صحیح نیه این نمفهمه اول با امریاس است اورم دیدین که شکست خورد حال دارم میگه توبه ما چرا توبه کنیم خود شما باید توبه کنیم. اینجا آمدن جنگ نهروان و خوارج پیدا شد از من که مشکلاتی از بعد وجود آورد مشکلات امی خوارج بود بعضیاشی در جنگ امام حسین علیه السلام در مقابل امام حسین قرار گرفت در روز عاشورا که عمر سعد میگه ابشروا بالجنه امینار جهالت دیگه نه جهالت ما تو بشارت میدم به جنت برین برای خلاف خیام و در برای خیام تیرباران کنین و امام حسین علیه السلام را شهید کنین ای افرادها و ای زمانه مو میگن زنی من در صورت داعش میگن انسان در صورت طالبان میگن در صورت یک وهابیان انسان میگن عجیب واقعا منده همزو زمان ای مشکلات که اسلام را درگیر کرده مشکلاتی که اسلام را نمیله و اهداف خو که اسلام کی باید برسه دزو نمیله زانی من ظاهر بین خوارج مشکلات را ایجاد کرد
پیشانیش یزانی من در روایت ای افرادهای قدر نماز شب میخواند، قدر نماز میخواند، پیشانیش زخم شده بود، شکمهایش در پشتی چسبیده بود، زانوهایش هم زخم شده بود، در سجده گرفتن زنی من. برادران من، ما خدا نخواسته از این کارا از این ازنا نباشیم که عبادت کنیم لیکن امام وقت خود نفهمیم، مسائل سیاسی خود نفهمیم، مسائل اجتماعی خود نفهمیم، در پیچیده ترین مشکلاتی که یک قوم یک ملت گرفتار میشه اونجا موقع است بری در دامنی بسیاری از گروهایی که خلاف دین هست، ملحد هستند، اونها اصلا که دین که اسلام سر و کار نداره. انسان بعض اوقات واقعا میگرنه منی امی انتخابات که نزدیک میشه انسان میگرنه واقعا بسیاری از مذهبیارا انسان مور میگرنه که در دامنی بسیاری از افرادهایی که اونها از اساس دین چی مور قبول نداره، بزرگایشی اما سربراهایشی که اونها از اونها متاثر هستند، مثلا از لینین و از مارکس و اونها دین را افیون مگذانی من. برادرانی من، امام این مشکلات را مد نظر داشت و امام از او خاطر مدرو نمیمد. اصحاب خشک دماغ ذهنیت‌هایشی ذهنچی اذهانچی افکارشی جمود اختیار کرده. ابن ابی الحدید وقتی شرح نجیب الآخر لیکایم نه و می جمله رو میگه شما تو این جمود فکری را امو خشک مقدسی را که چقدر دماغها خشک بود از زنی من که ما شب قدر انتخاب مونه برای ضربت امام علی علیه السلام. خیلی عجیبه، شب قدر انتخاب مونه برای ازی که مولا را بزنه، مولا را میگه تو فساد فساد، تو شر هسته من جامعه اسلامی، من سوسایتی اسلامی، امت اسلامی بعد از رسول گرامی اسلام کجا رسید از زنی من؟ برادرانی من، در کجا رسید؟ 23 سال که رسول خدا زحمت کشید، مسلمانان را تربیت کرد، امروز میگنی در مقابل امام خود قرار گرفته. افسوس بعد از وفات رسول گرامی اسلام زمین ها وسیع شد، زمین های حکومت اسلامی بسیار وسیع شد، لیکن تربیت اسلامی وسیع نشد. و فرهنگ اسلامی که باید منی قلبه های مسلمان ها باید جاری مشد، انداخته مشد و انداخته نشد. این حکومت بر بریش قبضه کو، او زمین بر بریش قبضه کو، طرف از نا توجه داده شد، طرف تربیت مسلمان ها توجه داده نشد از من در زمان خلفا و این مشکلات آمد برای امام وقتی اسمو او زمان. شما باید توجه داشته باشیم، خدا نخواسته موزی افراد ها نباشیم. دعا در جای خود زنی من، مناجات در جای خو، گریه‌وزاری در جای خو بسیار اهمیت داره و این شبی دعا هسته، شبی تواضع هسته، شبی گریه هسته، شبی از اینکه خدا مو بخشش بخوای، لیکن او دعایی که با بصیرت باشه، او گریه‌ای که با بصیرت باشه. موږ نه برای امام حسین علیه السلام که گریه مونی چند قسم گریه، یک قسم گریه عاطفیه، یک قسم گریه زلالت است، یک قسم گریه بیداریه. ما که گریه خود رو احتجاج مونم زنی من. برادرانی من، بیدار باید باشیم، بیدار شونیم. امشب شب بیداریه، روحی از ما اگر بیدار میشه، اگر مو طرف خدا ما از طریق دعا و نمازهای قضایی میخوای روح رو بیدار کنی، این کافی نیست. روحی از ما باید با بصیرت روح باید باشه، بیداری از ما، تب جا که ما میتونی صحیح معنی شب قدر درک کنی. امزو خاطر اگری نبود امام وقت از ما ممکنه باید دعونی والتمسوا غیری. ما بس یک چند کلمه مختصر در خدمت شما مصیبت میخوانم که خدای نخواسته مو از این رنگات افراد ها نباشیم. از زنی من، برادرانی من، خولی موقع وقتی که یا خولی بود یا کسی دیگه وقتی سر ابو عبدالله علیه السلام را در عصر عاشور که شهید مونن، سر ابو عبدالله علیه السلام را میکره، در منی یک خلطه میندازه، منی یک گونی میندازه شیر مایا به طرف محل عبیدالله ابن زیاد در کوفه. مایا مگه ای عبیدالله دامن از مرا از ذهب و فضه و از طلا باید تو پور کنی. مگه چرا؟ مگه به خاطر ازی که ما او شخص را سرش از بدن جدا کردم، ما او شخص را سرش را آوردم که از لحاظ حسب و نسب و از لحاظ فضیلت از تمام انسان ها افضل ترین است. ما او را آوردم سرش را. سر از منی خلطه برمونه، از منی کیسه برمونه، از منی مگونی برمونه، تو من زنی من که یک شکلی هسته که شای مبارک شی خونالوده، خاک لگی در شای مبارک شی. عبیدالله ابن زیاد موقع که تو خبر بودی ای ملعون
کی فرزند رسول خدا هسته، این فرزند فاطمه زهرا هسته، از لحاظ حسب و نسب اینقدر با فضیلت است. تو بازم چرا تو را شهید کردی، سرش از بدن جدا کردی و سر زیر آورد گیری از ما تو را ذهب و فضه و نقره و طلا تو کسی نمیدم از زن من. این توقین بزرگی را خبر بود، فضیلت خبر بود، مقام فرزند رسول گرامی اسلام را خبر بود، سرش را میره از بدن جدا مونه، در کدام حالت میره. امام وقتی در زمان امام علی علیه السلام هم می بود از زن من. مظلومانه وقتی شهید منشیره، مظلومانه دفن منشیره، مظلومانه از زن من برادرانی من تا چندین سال را قبر مبارک حضرت مولا علی علیه السلام کسی از خبر نداره. این مظلومیت مولای ازمو، این مظلومیت اهل بیت ازمو.